سلام، من مها هستم. من مسلمان بودم، در یک خانواده مسلمان و معتقد به دنیا اومدم و بزرگ شدم. خودم در نوجوانی تمام مستحبات و واجبات رو انجام میدادم به این امید که یه توجهی از خداوند اسلام دریافت کنم، یه اشاره‌ای یا یک خوابی، نمیدونم، یک تاییدی، یک ارتباطی. در واقع ارتباط من با خدای اسلام ارتباطی بود که به این شکل میتونم تعریف کنم که من عاشقی بودم که دنبالش میدویدم و معشوقی که همواره از من فرار میکرد و ایراد میگرفت. من هیچ وقت نمیتونستم بهش برسم، هرگز نتونستم راضیش کنم و این یک جا من رو خسته کرد. به این نگاه کردم که من یک نوجوانم، خستم، تمام روز و انرژیمو دارم دنبال خدا، دنبال نماز، روزه، عبادت، قرآن خوندن، نماز شب و انجام اصول و قوانینی که در اسلام هست میگذرونم، در حالی که هیچ دریافتی ندارم، هیچ تأییدی ندارم از این خدا. بنابراین این موضوع منو خیلی خسته کرد و متوقف کردم این جریان رو و به این رسیدم که اغلب دوستان من که دور و بر من هستن بهتر دارن زندگی میکنن، اونایی که خدایی در زندگیشون نیست، اونایی که نه حجاب رعایت میکنن، نه واجبات، نه مستحبات و زندگی شادی دارن. نگاه میکردم بهتر به آرزوهاشون میرسن و دارن زندگیشون لذت میبرن. منم به این نتیجه رسیدم که بهتر منم اینطور باشم. پس حجاب، نماز و تمام قوانین رو گذاشتم کنار. چندین سال اینطور زندگی کردم تا اینکه باز خستگی اومد سراغم. باز سرگشتگی اومد سراغم. این بار خسته تر از قبل. و هیچی راضیم نمی کرد. نه خوشحالی ها و شادی های زندگی، نه هیچ چیزی، نه کارهای هنری که انجام میدادم اونقدر روحیه منو شاد میکرد و نه اتفاقهایی که دور و برم بود و دیگران باش خوشحال بودن منو خوشحال نمیکرد. یه گمشده‌ای داشتم و خودم هم احساس گمشدن میکردم. یکی از اهدافی که دنبال میکردم تو اون دوران آواز کلاسیک بود که براش کلاس می رفتم، کلاس سولفژ، کلاس آواز. احساس خوبی داشتم وقتی آواز می خوندم. با یه مربی آشنا شدم، مربی سولفژ. پیش ایشون رفتم بعد از چندین سال قرار گذاشتن و نرفتن سر جلسه. چند جلسه که گذشت ایشون بشارت مسیح رو به من دادن. تو اون لحظه خیلی خوشحال شدم چون عیسی مسیح رو از بچگی خیلی دوست داشتم. به من گفتن که منم تغییر دین دادم در واقع به نوعی و خیلی ها هستن که از اسلام به مسیحیت یا بقیه اعتقادات به مسیحیت رو آوردن و تو اون جلسه خیلی منقلب شدم چون از بچگی عیسی مسیح رو دوست داشتم، حتی زمانی که مسلمون خیلی سفت و سخت بودم. سوره مریم و آیاتی که در مورد عیسی مسیح بود برای من هایلایت بود، خیلی جذاب بود و همیشه این سبک دعایی که توی فیلم ها می دیدم مسیحی ها دارن، اون روحیه‌ای که ازشون می دیدم توی فیلم ها برای من جذاب بود، برای من شگفت انگیز بود و فکر نمی کردم که می تونم من هم مسیحی باشم. فکر میکردم که اسلام کامل ترین دینه. بنابراین وقتی ایشون به من گفتن که این امکان هست و خیلی ها هستن که از اسلام یا عقاید دیگه به مسیحیت رو میارن، بسیار من رو خوشحال کرد. خیلی شگفت زده شدم. کتاب ها رو گرفتم بردم خونه.
توی یک هفته‌ای که تا جلسه بعدی سولفژ زمان داشتم، دوستی که همراه با هم ما داشتیم تلاش می‌کردیم برای اهدافمون با من تماس گرفتن و در مورد موزیک پرسیدن. همیشه من تشویق می‌کردن، ایشون می‌گفتن که می‌تونی به جاهای خوبی برسی، دختر با استعدادی هستی و جملات این چنینی. من با اشتیاق موضوع بشارت مسیح رو باشون در میون گذاشتم. ایشون خیلی عصبانی شدن، اینقدر عکس العمل ایشون عجیب بود برای من که مونده بودم که باید چه رفتاری داشته باشم، چی باید بگم. حرفی که ایشون به من میزدن این بود که توی این دوره خدا بی‌معنیه، این حرفا حرفای دمودست و تو یه هدف بزرگ داری که موسیقیه، تو میتونی خیلی موفق باشی. چطور ممکنه تو این عصر کسی بتونه با خدا در ارتباط باشه و اینکه اسلامه میگن آخرینشه، این وضعیتش و با کشور ما این کارو کرده، وای به حال مسیحیت. هفته که داشت به پایان میرسید، من کم کم داشتم به عقاید ابتدایی خودم برمیگشتم و روی هدف خودم که موزیک متمرکز میشدم و پذیرفتم که بله، حق با ایشونه. وقتی که استادم به من بشارت دادن، همراه با این بشارت و کتاب به من یه کروکی و آدرس کلیسا دادن، آدرس کلیسای جماعت ربانی در تهران. یکی از جلسات موسیقی من کنسل شده بود. تو تهران جمعه ها، به خاطر اینکه جمعه ها تعطیله، جلسات کلیسایی روز جمعه برگزار می شد. من روز جمعه با خودم فکر کردم که خب منطقیه تمام صحبت هایی که شده، همه اتفاق هایی که افتاده و اینکه من مسیح رو نپذیرفتم. ولی با این انرژی بلند شدم، به خودم گفتم من میرم کلیسا که به خودم ثابت کنم که خدایی وجود نداره و مسیحیت یک شعاریه مثل بقیه شعارهای مسیر، یک در واقع کلونی جماعت مسیحی که درست کردن، مثل بقیه گروه ها و دسته هایی که توی جوامع هستن. تو کلیسا حاضر شدم، ردیف های آخر بود که نشستم، پرستش شروع شد. اتفاقی که اون روز برای من افتاد چیزی که من هرگز فراموش نمی کنم و این چیز نرمالی نمیتونه باشه و نیست. با شروع پرستش تمام بدن من شروع کرد به لرزیدن و طوری اشک ریختم که هرگز دیگه پس از اون اشک نریختم. تمام زمانی که پرستش و موعظه بود روی صحنه کلیسا، من می‌لرزیدم و اشک می‌ریختم. اولین چیزی که به ذهنم رسید این بود که خب این اتفاقی که داره می‌افته، اون موقع نمی‌دونستم این پرستشه، این آوازی که دارن می‌خونن، این حرفایی که دارن می‌زنن و این حالی که این مردم دارن توی این ساختمون، حال آدم‌های مقدسه و جای من نیست. اینجا جای این افراده. من آلوده و گناهکارم، جای من اینجا نیست. و از این بابت اشک می‌ریختم. وقتی موعظه شروع شد، کشیش کلیسا دقیقاً به این نکته اشاره کرد که اگر احساس گناهکاری می‌کنی، اگر احساس می‌کنی که گناهکار هستی، جای تو اینجاست و مسیح تو رو میپذیره. بعد جمعیت یک صدا فریاد میزدن هاللویا. بعد من با خودم میگفتم خدایا اینا چی دارن میگن، چه زبانیه، هاللویا یعنی چی؟ بلافاصله کشیش گفت میدونی هاللویا یعنی چی؟ هاللویا یعنی خدا رو شکر. و موعظه رو ادامه میدادن. خلاصه این گفتگوی ذهنی من، سوالهای ذهنی من با کشیش ادامه پیدا کرد تا جایی که من از حال داشتم میرفتم، از فرط گریه و لرزشی که داشتم. کشیش گفتن اگر کسی میخواد قلبش رو به مسیح بسپاره،
خادمین ما هستن و اشاره کردن که به کدوم قسمت کلیسا بریم. من نمیدونم خودمو چجوری رسوندم پشت صحن و یه خواهری رو، یه خانمی رو اونجا پیدا کردم، خودمو انداختم تو بغل ایشون، به سختی حرف میزدم، عشق میریختم، با حقیقت میگفتم من میخوام این مسیح رو با خودم ببرم خونه، من عیسی مسیح رو میخوام، چی کار باید بکنم؟ این خواهر بهت زده شده بودن، نمیدونستن باید چی کار کنن و من چند تا خانم چادری میدیدم اونجا که الان میتونم بفهمم کی بودن، افرادی که از سمت دولت اونجا حاضر بودن و این خواهر نمیتونستن راحت با من صحبت کنن به خاطر وجود این افراد اطلاعاتی. این خواهر از من پرسیدن که مطمئنی میخوای قلبتو به عیسی مسیح بسپاری؟ نمیخوای بری فکر کنی، مطالعه کنی؟ من گفتم نه، من این عیسی رو، این حالی رو که دارم اینجا رو میخوام با خودم ببرم خونه و نمیخوام صبر کنم. و عشق میریختم. ایشون با من دعای توبه رو در واقع گفتن، من تکرار کردم و پس از اون زندگی من زیر و رو شد. بعد از اینکه به مسیح ایمان آوردم، اون فاصله‌ای که بین من و خدا بود اولین چیزی بود که برداشته شد. یک رابطه رو در رو، چیزی که تو دورانی که مسلمان بودم دنبالش بودم، رو بدون اینکه تلاش کنم به دست آوردم، همین جوری که خودم بودم. و این فوق‌العاده ترین و بهترین اتفاقی بود که تو زندگیم افتاد و فهمیدم من نیستم که میتونم به خدا برسم، من با هیچ تلاشی نمیتونم به خدا برسم، این غیر ممکنه و این خدا هست که میتونه منو بپذیره. نکته دیگه‌ای که خیلی باعث شد زندگی من تغییر کنه این بود که احساس شور زندگی و امید و شگفتی که این جهان داره در من تنید، انگار جوونه زدم و این حس تا همین لحظه دنبال من بوده طی این سالهای طول و درازی که سپری کردم و هر روز دارم جوونه ها رو میبینم. این فوق‌العاده است، خدا هر روز تو زندگیم کار کرده، چیزی که هرگز تجربهشو نداشتم، پناهی دارم که از دست نمیره، پناهی دارم که مستحکمه و محکمترینه و پدری دارم که همین جوری که هستم منو دوست داره و همین جوری که من هستم طبق نیازهام، طبق ساختاری که دارم، من رو حمایت میکنه و به جلو میبره. این فوق‌العاده است، اینو نمیتونم با هیچ جمله‌ای وصفش کنم. این ارتباط زنده و این بده بستونی که بین من و پدر آسمانی هست، بین هر مسیحی با پدر آسمانی و عیسی مسیح هست.